سلام دوستان، با یکی دیگر از ویدیوهای کانال راز با شما هستیم. برای حمایت از ما این ویدیو را لایک کنید و چینل راز را سابسکرایب کرده و علامت زنگوله کنارش را فشار دهید. قبل از هر چیز این داستان بر اساس واقعیت است و اسامی اشخاص برای حریم شخصی تغییر کرده. من تقریبا 17 یا 18 ساله بودم که با حمید معرفی شدم و حمید چون تغییر رشته داده بود و من هم نو به کنکور امتحان داده بودم. من و حمید در یک کورس درس می خواندیم و من در این جریان چند بار با دوستهایم رفتم به چکر. یک دوستم در همین جریان گفت که یکی از کارمندهای کتابخانه که دوستم است برام گفت که حمید از من خوشش آمده و می خواهد که با هم دوست شویم و من هم که تا آن زمان کدام دوست پسره نداشتم قبول کردم و همراهش دوست شدم. اما بعد از مدتی دیدم که اخلاقهای حمید با من متفاوت است و در سن از من خردتر بود. من هم به حمید گفتم حمید بهتر است از هم جدا شویم و تو هم برو فکرت به درست باشد و حمید قبول کرد و از هم جدا شدیم. و حمید یک پسری بود که خیلی پولدار بود، موبایل و موتر داشت، اما من هیچی نداشتم. اما باز هم من در فکر اینها نبودم و دنبال یک پسر شوخ طبیعت بودم. و بعد از مدتی از طریق دوستهایم خبر شدم که حمید در دانشگاه در بخش حقوق کامیاب شده و در ضمن درآمد خوبی هم دارد. همان زمان بود که من به خودم گفتم که من ناقی حمید را از دست دادم. اما بعد به خودم گفتم من هیچ وقت دنبال یک پسر مثل حمید نبودم و اگر با حمید به دوستی ادامه می دادم شاید از زندگی لذت نمی بردم. گذشت و من در دوره تحصیلیم با یک عده دوست شدم، اما باز هم بعد از مدتی از هم جدا می شدیم و خلاصه که تحصیلاتم تمام شد و در یک شرکت مصروف کار شدم و در آن زمان دوباره درباره حمید خبر شدم که حمید در ارشد کامیاب شد و خیلی پیشرفت کرده. و آن زمان چون سنم بالا رفته بود من دیگه خودم را لوده خطاب می کردم که چرا حمید را از دست دادم. در همان زمان بود که یکی از همکارهایم برای برادرش مرا خواستگاری کرد و من هم همکارم خیلی انسان خوب بود قبول کردم و بدون اینکه با سعید چند مدت دوست باشم سری نامزد شدیم. و در دوران نامزدی وقتی میخواستم رابطه جنسی داشته باشیم که سعید میگفت نه خیر نمی شود، کسی نبیند، باز خیلی بد می شود و من هم این را به ادبش ربط می دادم و رد می شدم و زیاد اصرار نمی کردم تا اینکه با هم ازدواج کردیم. و شب عروسی من بسیار با دلهوره منتظر سعید بودم، اما سعید که آمد رفت و خوابید و من با خودم گفتم شاید خسته بود و من هم خوابیدم. یک هفته تیر شد اما سعید به من هیچ توجهی نداشت و نزدیک من نشده بود تا اینکه من صدایم را کشیدم و بعد از خیلی اسرار آن شب با هم رابطه داشتیم و زن و شوهر شدیم. بعد از آن هم سعید زیاد با من رابطه نمی گرفت. اگر می گرفت هم کمی کارش خلاص می شد، زود می رفت حمام می کرد و می خوابید و نه نوازش بلد بود و نه هم به من اهمیت می داد. دیگه در رابطه زن و شوهری به جای این که لذت ببرم اذیت می شدم تا اینکه من دیگه از زندگیم و سعید دل سرد شده بودم. یک روز که تماس‌های واتساپم را سیل می کردم که چشمم به پروفایل حمید افتاد که در بایوی واتساپ خود تخلص و رتبه خود را نوشته کرده بود و من هم برش تبریکی دادم و او هم یک تشکری کرد و بعد از آن روز اوایل با هم به صورت رسمی مسیج می کردیم تا بعد از چند مدت حمید مرا عاشق خود کرد و بعد از یک سال پشت مسیج
یک روز با هم ملاقات کردیم. دیگه من خالیگاه ها را که سعید میموند با حمید پر میکردم و درباره زندگیم و سعید همه چیز را به حمید گفتم. تا اینکه یک روز حمید برام گفت بیا دفترم و با هم رابطه داشته باشیم و من هم رفتم و با هم رابطه داشتیم. و بعد از آن روز وقت سعید به خانه نمی بود حمید می آمد. تا اینکه یک روز سعید آمد و از من رابطه خواست. برایم خیلی جالب بود چون در این مدت که من با سعید بودم من همیشه در رابطه پیش قدم می شدم. اما این بار سعید پیش قدم شد و خلاصه که من قبول کردم و با سعید رابطه داشتم. اما اینقدر در فکر حمید بودم که در وقت رابطه هم اسم حمید را صدا می کردم و بعد از رابطه سعید بر رویم آورد. اما من منکر شدم و گفتم تو اشتباه کردی، من نام تو را صدا می کردم. که بعد از چند روز سعید تمام عکس های من و حمید را برایم نشان داد و از موبایلم از چت های ما عکس گرفته بود و برام گفت من برای چی کم گذاشته بودم. که بعد از سالها گپ دلم را گفتم و گفتم چی شده بود و گفت برام چرا نگفتی. اما من دیگه جواب نداشتم و یک ماه با هم بودیم. اما نه به مثل زن و شوهر، به مثل یک هم‌اتاقی. بعد از یک ماه سعید آمد و گفت باید از هم جدا شویم و من گفتم که من اشتباه کردم. اما سعید می گفت وقتی فکر می کنم که تو با کسی دیگر رابطه داشتی دیوانه می شوم. خلاصه که ما توافقی از هم جدا شدیم و از آن طرف هم حمید می گفت غم نخور، من تا آخر همراهت هستم. و بعد از جدایی سعید حمید به خواستگاریم آمد و ما با هم ازدواج کردیم. شوهرم خیلی خوب است. زندگی خیلی خوبی برایم ساخت و من و حمید بعد از 15 سال به هم رسیدیم. اما همیشه وقتی به سعید فکر می کنم خیلی دلم می سوزد که ای کاش از اول پیش روانشناس می رفتم تا مشکل را حل می کردیم و یا از هم جدا می شدیم. اما نه این گونه که جدا شدم. خدا کنه تجربه تلخی را که دارم هیچ کس تجربه نکند. همراهان عزیز، در صورتی که می خواهید زندگی و تجربه شما با دیگران در اشتراک گذاشته شود می توانید از طریق ایمیلی که در دسکریپشن آماده با ما در ارتباط باشید. دوستان عزیز، تشکر از این که با لایک کردن و گذاشتن کامنت از ما حمایت می کنید. اگر به برنامه های ما علاقه‌مندید می توانید در زیر همین ویدیو از طریق این دکمه سابسکرایب عضو کانال ما باشید. با فشار دکمه زنگوله اولین نفر باشید که از ویدیوهای ما با خبر میشید. تا برنامه بعد، خدا یار و نگهدارتان باد.